بیا پایین کار دارم. خدا پایین. خدا پایین. آقا با ما آشنا شمارمون داره. لاغر یه تماس گیره ما. اون دختره اینه که ما در گشت دنباله. کمک نیاز به کار دیگه طوری نکنی. خب من چی دستمه؟ من حوصله کارا ندارم. یه کنسل شد. شده زینه شما کنسلشن. چه این وزون بونه دامه فیلمه. به دروی بون. زارا خانم سود دروی کنید. نه. آخر دیگه راضی تیم یا نه؟ نه. من چی میده نه چی؟ چی گفت؟ چی حوصله داری ما یه وقت خانوالی؟ و با همین کیسه ازشون تو آفتاب دیگه نمش گرفته میشه. اینطوری بیشم داره بگیر سب بگیرشم اینطوری. Reza, prazo? چه؟ چایی؟ چای نه بسا تانی خوری؟ بسا سر داد اینم خواهم بگیرم گرمه نیست؟ بید نه زردی کولو خوش شو بریم ای خدا بگرد تا بهترون بدم یا علی یا علی از بچه ها کنه بله؟ بچه ها بچه ها کیه؟ نه بچه ها نومه حمیدن؟ جاروب دنی آره باید تمیز کنم کسی باید؟ بده لاد بگیرم مال استجاب نه مال با چیزه؟ چه شکنی؟ ما میرم تمیز کنم سوزو جارو بزنم دست کنم حساسیت دارم چربشون که؟ باید چون بیشتر بشه بس سر کنید چی چایی میخوری؟ نه بعدا حالا تو یکی کنه جارو بزنم چایی ناسی باشه؟ گرکو خوش که بنده چیز عرضله نکن پدر زن چیز بین با دندون راشی؟ بپایی من جمعیدم میتونه بیاره اینو جلو بیده اینو بالاه 5 کیلو بدانه رو بیا تیمون هوا که دوشا هوا داستان بود اینا 5 کیلو پدرجان بله حمیده بچه شامش کنی سرما سرما بالا سره باز نیست امکانات نیست
بالا سرد بالا بهتره باشه بالا ما بودا دومه که جنگ شد بشه سرما نکنه بگردی بکنم بار بزرگی کنه بگردی بکنه بیاره اینو سرما نکنه و این چه دیشب نخوابین حالشون خونی الان به خوابه که نداره بذار خون زورو بزنم با خاصه بس پسشون تا خانه بارده تو هرچی که بخلصیم هرچی که نانی میشان سل چی گیریم با رجب دیشب واسلمون سر رفت فیلمی داشت نگاه که مثلا با تو شو خب میچشمون نرد من موسرم دراز سرم دردی که درازه حالا که ایچونو بار نبود رو دینا نبستی که بیام مته بود بسته که واشه بسته بود باید میتونی مته آرم خانه بیاید بسته با خیلی میگم حالش خوب نیست حالش بیام نه بازنه برای بیستر من نخواهش تموم شد تموم شد بچه ها بیان جلو شکنه واده یا یه خب بیان بودن برو بچه دوسته میره یه موقع بشکن همون شکنه بیا با خاموش بیا کنیم بعد تموم شد یه ترازو میسارم اصلا یه ترازو میسارم نخواهم نه بخواهم میسارم یه ترازو یه تمومه سر کن بس با خاموشش کن سموندرش کن با او خانه بیاید داروشی کن دیده با چنو بار خانه بیس حالش خونی گم خانه نه خب وقتی ما رو دارو کنه خوی بود خودی بود ما و من مال مدانید و هرچی گردم می پرده خود خب را برم یه ورزش کن خود هنده نیدرستم یا بخاطر منظم شکنم باید نظرش زیاد کنی چوی بخوایم مال مناجرا بیامه بابانو روشنشی؟ نه خاموشش که مطلعه بین روشنشی دروشی راجو برش دایر اسنا پلن هم بزن یا باره بله نزاش پلن نزاش زارو کنم که با میخوام برم بالا چی کنن چی بالا نه چی خون چو کنن ما خواستم یا چوی بخورم نه رو چو کنم یا چای تا بخور یا تا بیدار رو بعد میره بشی چوی خدا از داغه تا بالا یا من یه چای خاموشه با چای دوزی بالا افترام نگیره که سرد من با بیا بشی بیا در چای بدونم برید تو راجو حمیده دیشب بابتینش حالشون خونی گم بذار یختا بخوابن استراحت کنن بعد که بیدارای خوشون یا پایین بشی تا چوی سردوه راجو بشی تا چای بیارم بهت بدم بخوری با خوابن با چوی است کنی الان بشی الان یارم بیزم نه چوی ایلاسا بشی تا ما چی نه با تا چوی سردوه میرم یا میگو بیچاره رو بیدار نکن خوابن دوباره اگه میرم بیام رایا با نکنی چوی سردی بو میام گوش بده سرد کن
سمون دردی که حواسم پر نکن نخواد چی کنم من های متصلم بشم یا سردار تام بیا تموم بیا بشین بیا بشین تا چای بریزم داغه امریشم رو دستگیرین نان داغه بیره که در گردش زشته نگه دست بینی این افته با نه درست چی کنم در رو پرمون سرکام رو سرش برو بشین میشه میپایی بله. درم بالا تا سردار نه بشین آماده چی برم بالا بشین برم بالا نه زینب چی کنه بالا پدر جون کار دارم سر کن تنگش کنم بیام برم یا بالا سر کن برم بالا کار دارم اینو برم بالا یا بالا چی کنه بالا نگاه کن بالا بیا بیا پای کار دارم خدا پای تو بلو کن خدا پای خدا پای آتر بوم من چنم نبینه نگام برم بالا نو چه برم بالا زینه بیا آزید چوی بخوره یا سر ما چوی سر در کنه بیا بالا پدر جون دیشب بیچاره نخوابی حالش خونی بشین من چایت بیارم بدودم با خوب یا خدا شد راست باش منم بیا دنیا در رحم یا حمیده سجا بچه بیاین پایین چای آماده بخوریم بهتر شدیم یا نه بیا پدر جون بله برم بالا هی لواسا کاراش که نخواه کن سایی تا بخور تا باید بریم لواسکش بنن ها کورو لواسکش بریم بخونه همون مرد کاری کنه و بریم گز خواه برن لواسکش بیارن تا باش بریم نن راستی گو آجب شو کنیم با هم بریم گوه تو از پشت بونه خب بالای داره کاراش که بریم با هم خیلی بریم پشت بون هنو آقایی که میشه ره کاری پشت کنه بون واسه بر سر ما پشت بون خیلی ما میتو یختیم فهمیدی؟ از این نکن تا چای سرد رو بخور تا یه واشاش بریم برو با هم بریم جرابات پاد کن و کارات که تا بریم از این نکن حالا سر کن داغه یه نهاری بود پذیر و وقت میبره نهار بریز تا گاز نه چوی تا بخواه و داغ نیست؟ داغ نیست؟ یا علی داغ هم خوب نداغ نشد عجله نکن اگه داغه دیگه تا نرفتم برای حمیده بیا بخورم که با هم بریم سجا چایی یخ شو زاد سر بیان شو خدا شد زاد فکر کنم سر بیان شو شد جام سر بی نوچه بی هیچ خونه بام خب پدر جون زنم را گم تشه لواکل خود لواکل و شد نساتم
نازنه خوابی؟ اونجا دیارم بگم دیوم یواش چیز خود ببیچه زندگیم دیارم واسم باید تکنو دلم نامه باید نکم من خون علی دلبنگلی کن تشی های نامشون هی گرسن اونو خاموش بید گرسن اونو خاموش اونو گرسن اونو بچه همی دوشون پیچم ده خام خسته هم بچون کربید کلو داشتی؟ ها؟ کربید خدا رحم که نانو اولی گالی چرمید دومه میدست نانو میگال میدست اون نابی خوابدی؟ ها؟ خوابدی؟ خودم ها خواب هی کسی نامشون هر چی که دلبنگل روشون هی سن روشونی بود ها روشونی بود هی چوبونو متباطر اونو گم یه سوسی اونو همیچنو دلم دراز خواب دلم دراز هم ده من داستان بزیام تا دلبنگلی کن مورم میتونه همش خواب بود ها؟ اینا پایی همش خوابی ها؟ من خواهدیم از دلبنگلی تا دیون دلبنگل قشنگ دوست واسابی خواب خود با چکار کنی باشن مدت کنی اینا رو بسی با شو نه بچه کلا دومه نمیان بالا زیتر آفتاب که بیرز شیویده نکنه ما رو خوش کن با بله؟ کلام نه بچه نمیان بالا نه نه شکر زن که از مایت شکر زیتر نه تو آفتابم رها تو نه خوبه آزان شیویده من خودم خوش کن نم داره با تو نیست با چکار که ما شما خلقون خواهمی تشون نره از بچه و خودیم و بال پیچیم تا اون که بست اومدی ما گرما و شو پیدا چی پیتسته؟ اینه قبل نسیم پاکم خشکشون که نم داره یادم رفت حالا آفتاب تو اتاقم نم کشید اون خوش کنم خواهد خود گرما بیه قشن میشون بگه آره اشتباه الان الان نشون بیرون بالا میشون بالا تر خانم تا همیده بچه ها پخش شده کنن خودشان یادشونه رازو روشون بالا بچه ها پخش شده کنن سبزات هست سب شده میشن الان میزن شد تو آفتاب تا یخت نمشون چیز شد اشغالاشون هم زن کنیم نه دین خیسته ما بشروع بر گرما تا خود ما گرما اینا می تا خدا بجوی نه نخیر چه کنه استقای کنه چنه رازو اینا شیویته گرنسی برنز پلو اینا با برنز ریزه قاطی برنز روسی کنه خیلی خوش مزه سی بدندر استخوندر همه چی خوبه پس چه را چکنی؟ خب حالا الان نم داره خود خوشه وقتی تموم شد بعد روسی کنیم ما هم باش دفتر مدرش کنیم بس لیز منیم باشون بخوریم شبه کسی سردرد خواه سی همه چی خوبه با گرما خب نشون با گرما با پدر یه چیز دارو آرام بخشن گیاهیه اسمش شیوید پلو درست کنه باشون در این کن تا گرما بیا وازیم منشنونو با نه امیر خشک بوده بعد طوری نیست تا فردا هم میرنه حالا آفتاب هم را بیرون طوری نیست چنا بار نیم من هم آشغالاش رو زن کنه تا آشغال کوچولو توشه چنا جرابات هم پوش تا من کارام بکنه دیگه نزنم یه تو آفتابی خشکه تا بره ببیر ها اینا جرابات پات کن تا با بلنشیم با هم بره میرم این لباسای دختره رو کمک زن کنی بیاریم
کنم پام آره پات کن. با همین دوار همیده بی ایمه بالا نیسته بالای چی برن قرار برن بالا بالای خواه تا جرابات پات کن تا برز بلو همون صاحب کارش کاری کنه با صادرش و رخت خوابش برداریم میه. آره تا من کارم نکنم بپوش جراباتا. یه چیز خوبی پیدا کنم سیشون پدرجان که آشغالم نرید بریزشون قاطی و مناشون تو آفتاب کارا کی؟ آبره چیکار کنم من برم بالا نه صبر تا من اینا رو قاطی کنم مقصیم بره با حمیده که بره نخت خوابش از رنگ نمیارید سادشه زینب ریزم توی بهتره که نریزه توی کیسه و با همین کیسه ازشون تو آفتاب دیگه نمش گرفته میشه فهمیدید؟ من نازی که بهتر خوشی آره و پلاسیبی نمیشه کشیده نیگه ولی نخیه که نم که من دم کردم ماسک بزنی؟ طوری نی بزن بانی خومه آره ماسک بزن تو راه ره سرمای خوری هوا سرده بتم بیام کمک نه نمیخواد کمک از زب شیویده سینه با کارخونه خشکشون کن دستگاه سبز قشنگه بیاتم من کنم نه بشی پدرجان بشی بیارم نه اینطوری بیشم اینطوری سب بیشم اینطوری دست در نکن خوب شد شد دست در نکن حالا دیگه قشنگ بذارش تو آفتاب با همین دیگه تو دستگاه آشغالم نری توش میشون رو با گرمه رو ازش رو گیره خوشون خشکی بود طوری تو بندم در چه باید نه یا خانه باش مست یا کنه نیستیش نیست نمزم تو آفتاب بیا میرم صبر کن باید چوی نخواهد دفتر داره و دخ بریز بیا اینجا قشنگ پدر از آفتاب دیگه ایشونی کنه خشکشونی کنه صبر کن سارا هیچ کاری نشه تا دور بش گفتم تا رنده خب باشه یه آقا با ما آشنا به شمارمون داره لاغر یه تماس گیره و ما اون دختر اینه که ما در گشت دنباله مش کنسیش که لازم باشه اینا چشمت زشته حالا که دعواش میکنم ولی زشته باشه میگم من اصلا این چادر چی که دیگه امکانات میدونه راسته اما خیلی گوشواره دور نتروتم انگاشه نتروتم چادری سیرم اونا زنده چرنو چند روز زنت دم کارش بیرو همش خیره نبیرو حالا این آقا هم یه راد نده ایران چلی دونش هم بیچاره تام بیه تا الان چی شده؟ چلی دونش هم داد کلش میده؟ نه زن میزنی بهتره لکشون نره میمونه مردم درم ماسک نمیزنم زنجی دوی نبیدن درم بی زحمت باز کنی برم یه صاف کنه
سلام خوبی؟ آقا یه چه وضعی داره و خانه میگه میگیری بیا بید چند روز دنبالش جمع داری دنبالش گشتیم راستی که امکان داره اینه بو یا نه الکی گفت زهرا خانم باید بیرون یه چند وقت پارچ بیرون یه چند وقت من یا آقا دستش در نکنه مو بالای من بالای صادر زیرم که مو بالا از ندهی شدم خب راستی که آقا این چند روزی که ما در بداری پیرمر بیچاره یه هفته یه شماره از ما داشتیم من تو خیابون بودم به من گفت نه یه شماره که ما داشتیم از تازه از ما داشتیم آقا زنگ زد گفت من رفتم تو خیابون و از اون خانواده جدا شدم من گفتم زنگ بزن اطلاع داشته باشه گفت من از اون خانواده جدا شدم من تو خیابونم زنگ بزن مو رو رفتم حالا کور زندگی کنی خواست زندگی کنه پایین بالا دو سه روز بعد بالا یه چادری زد من گفتم هوا سرد اینجا بچه‌ها مریض میشن کاری کنی کارگری شما چیکار دارین به خونه ما کار داریم الان این آقا وارد داریم بنی بوسیش بره سی پیرمر زهرا خانم تو گفت گم مونه وایسی تمام برم وسیله مثلا کنم بیام تو گفتی میتونی روی کنم نه بابا قرار شد بیا ببینم داخل بریم زندگی رو ببینیم نه کورنه کور چای زندگی زندگی می‌داری مثلا خیلی جامعه پیدا کنی یه دفعه نمونه زیر مدار بیام اینو پیدا کنی آره دیگه باید در دنبال دیگه همه زانا فکر شکیه غیر اینه الان باید چادرت کو چادر زی من بالا خیلی گم حرفان یه دست رو من بالا بیرون آه واسه من برم الان برو چادر زن کنی یا چه خبر برو ستایش به چادر ما یه زن کنی بیاریم بالا واسه یا بگو بخشه مزاحم نیبوی اما دیگه خانم اومایی رو بگو آقا اگه کار کنی کار بکن ولی بیه من استراحت گفتم تماس بگیر باشون که بدونم گفت من اصلا تو خیابون زندگی دارم میکنم از اون خانواده بودم بیرون در خانواده حواس تشریف و اینو بود تمام برم بالا رو ایجاد زن کنم چادر چیله بابا چادر اینو رو جمع کن باش نازم میگه تو بکن من زن میکنم با چادر رو بدونی برو ببند من می بالا زندگی کردم چطور روی درآمد بکنم داری رانزا زندگی کنی ها رفتم توی بکنم یه چند روی زندگی کردم چند روز داشتم پاش بیرم در شهر دوری و چادر مزن چونو نیرو رو چادر زیادم خیلی سر ندی بسید یخ نکن سر هم مجبور بیرم به تو بیرم خانم نیستاختیم مجبورم شاید اینجا باید کنید ازدواج کنم اون مریم خانم وقتی نونه بزنه در این بچه بیچاره سیره پرلوی کنه چه وضعه یعنی پرلوی و بعضی اینا دیگه چادر بذاری بهتر بی هونه خوب دوره حتی بخوری هم ندارم بورم خیلی سرد خیلی سرده به جنگ دوباره یخ زی ادام به چادر چه بزنی کنم ولی شاه خواهد کنم به باری زرد نکنم جمع که باور نیکن تا خانه من بینم این سرمایه باور چی چردی فشی چردی می تقول فرزم تقول فرز بیچاره خود اصلا من نایدم کوره نه خیلی سرده چیه نام بیرسید یه ناکیلن همشه میرینه سزا بند توش همون چردم بردنش بی آرش کنده باسته آتی باستش رو هستیم این سرما باش همون تفاق بردمش بگم اینا سرده رو سردش که همانه زندگی درست کسی مردم فرزا چه بگم دارم خانم زنه چی پیدی؟ کی؟ کوکی؟ این چی پیدی؟ بیا
بگم خیلی سخته مثلا من یه لحظه پام یخزه و من پایین تا دیگه زن کنی به پامان یخزه میتونم کمک کنم والا تو نمیدونم چه فکری کنی فکر خودت نیستی به چهار تنگی نیستی نمیده حالت ببین نمیده توی هوا سر بتونستی حل میکنم تو باید بگوی تا منم من بهش گفتم گفت من تو خیابون دارم زندگی میکنم اومدم بیرون خیابونه زندگی چردم خوخه اگه نخواستم زنگ زن چردم دوی رونه رم بابو حالا آقا یعنی شما سری آخرتون باشه نگاه کن یعنی سری آخرتون باشه یه خانم دیگه رای دیره یه خانم دیگه جا دارم مکان دارم اونجا زندگی نگاه تو خیابون خیابون من تو خیابونم و تو خیابون بود قرشی از دست ما فرار کرده زهرا خانم آره بیا خیابون زندگی چردم خیابون خیلی حواسه خانم دستی یا قادر نکنه و جا دارم مکان دارم یعنی در تشکر بیا خانم بیسو بخواه بیا میخرم نوشتونه دست در آره تو باید اطلاع به من شماره از ما نداشتی اما تو میگفت آید زندگی چرنون که باید بیاییم راستی کو یاد رو کنیم یعنی فکر چرنده بار میخوام برام سر خانم باید بزنه یه جای بچه نجروگان اینجا رن یه جایی که باشه که نیوه پیرمد اینه خشمون ازیتی کنه الان خیلی بره باید گاز کشی کنیم سی جوره امکانات هم سرده باید برش گرم بخونه اذیت هم میشه الان من ازشون نه یه ترسش ناراحتش هم این که با پیرمر خب ازدواج کنم پیرمر بیچاره اگه کنسلش که خیر بینی به ساعت آواره نکه من اصلا ازدواج هم میکنم خب دیگه اگه خانم یعنی چی گفتی من میخوام به زوری بدم به پیرمرد گفتن این خانواده خوبن بگون پیششون گفتی نه از دو خواستم این پیرمرد تا برد ناسش صحبه عقد منتظر آقا بیان چه بیان من عقد کنن دیگه کنسل شد و شد از اینه شما کنسلشن چه این وزون ادامه پیرمرد به دروی بود
زره خانم سود رو کنید خب نه من خیلی آخر دیگه راضی تیم یا نه؟ نه شما راضی نشدی من یه خانم فهمتی نقرت نایه خب نه راضیش که من پای خوشحالم بی مادر که من دیگه زندگیش به هم اصلا خوشحال شادم مسئلتی بود قسمتی نبود ولش کنی الان خوشم راضی نیستم ولش کنی بازی کار کنسل اصلا خوشحال نبیرم کور خوشحال بیرم و زول باسره میپوشیرم نه از بالا که دومه راضی که خوشحال این هونه نیزنه من نام چی کنم هیچی هم نچردی به درو خیلی گولم بزنی حالا بابا خواهی بچه لبه بسونه من نرده و پیرمه دیگه مغز برای خانم یه نه خواهی پیرمه بچه لبه بسونه سارا میخواد چیکار کنی بچه‌ها خودشون شب در دیگه حوصله مسایی بر حوصله مسایی نخواهی که بچه ها پهلو باشه بچه ها از هم زنانی ترین کنیشون بچه من نخواه بسونه من نمیخوام رو به پیرمه من چی کار کنیم؟ وقتی کنسل شد خب کنسل دایی الان گفتم که نارا دیگه برگرد به خونه به خاطر بچه‌ای که نه تو میخوای از زورکی بدیم پیرمه دیگه نه دیگه کنسلش کنیم حالا دیگه چانسی نشه دیگه مرجع شما نمونه اما از یک مثلا که نامرم اونه اجازه دوباره از دیگه تون شده میده نمیتونم روز زندگی ولی شما خواهش کنید راهش ندید بیاید که مزبور اینجا زندگیشو به انجام بده وقتی شما راهش دیدین پولی دینیش به یه حقوق چنده اگه شما یه بار دیگه اذیت شدید من یه شوهری براش پیدا کردم میامش به اون میره میخوام هزار تا خواستگار دارم میخوام الان شوهرش میخوای بدیم الان میگه پیش شما کار میکنه نه گوشوارا دخترش فرا انگشتش فرا تا این صادر خرید تا این صادر هم این پولا رو برداشت خرج بچه‌هاش که این الان سزا کاپشن داره دست طرفی زرا خانم انگشتر خمر فرودو لباس برای بچه‌هاش میخرید هنوز از زندگیش تشکیل میدن بله یه چند پیله مونده کاپشن سنوسی به تن بخوری میسونا حالا بخوری بخوری اتاقی چه به اداره سونی نه بخوری داره نه گاز داره نه او داره هیچی نه آشپزخونه نه همون خب اگه وایس اداره خیلی به میسونی اگه وایس بوده همون چادری که درست خریدی میدادی به این گاز اینا رو وام نیست سازه اجا با سازه میخوام همونه نه قشنگ درست میکنم نه با نیست سازی ما مشکلمون همینه که دیگه با یه پیرمرد ازدواج کنم غیر از اینه من نمیتونم چطور ترم اصلا خود باید درش کنیم مثلا زار دوار چونم ما حالا که ناراضیه ما هم یه کنسیج کنیم بیا قشنگ رو زندگی تا کتا تا هوا گشه قشنگ برای سر کار امکانات درست رسید بالاخره یه خیلی هم پیدایی بود یه رم دلشیای یه گازی یه فخوری یه وزی خیلی هم پیدا و بری چند سال پیدا چی میگی همه زرد میچشینم میری بدبخت حالا خدا بزرگه بالاخره با بچه باز کار کنیم یه مجبوریم خانمانم رست که میگه داداشیش 33 میجا راست نه قصد ازدواج داره من هم پدر جون بله تو قصد ازدواج داری؟ ها نه اگه تاریخ دیگه قهر کنی ره اصلا بگم من ازدواج نکنم ما ازدواج میکنم بیا بشید اصلا قصد ازدواج نیست نه باید گفت شوخی کنه شوخی کنه فراموشی داره بعد خدا این بعد خدا بیچاره فراموشکاری داره نمیتونم اعتماد کنم آخه نمیتونم اصلا زندگی کنم اصلا ما دیگه اون که این دست من اختیار اصلا به قول یه آقا این فراموش یه الان فراموشکاری داره دیگه کنسلش که دارم میگم سری آخر بگه دیگه فرار کنیم بیان میمون داریم چای بخوریم منم دیگه چه خب ما دیگه مزامی آقا نشید سری یه دیگه آقای کنیم من دارم این مثل هم شو بیرینه بیسه تبرک هم مونه خمون خب بریم بالا سرده خب پایین هم میشینیم دیگه پیرمرد خریزنه بریم بالا هم میگی سرده یه رمو بالا میخوام برم بالا سزاد همون چرتم لباسمون نوشت این بسه نخواست همون بالا سرده ما خیلی تو چیزی تو بره بالا سرده چی؟ رممونه خمون بالا سرده واقع نایه کپولی بسونم ما رسیم خونه برسیم زینم خرچم بزنم مستا مریم خانم خیلی اصلیت شدی خانم میگم بله یه ماشاقاش کنم بریم پایین همون رو بس کنیم ها میخوام برای کپولی بسونم خیابون خیلی به چناق سردشونه پول داری که بخواری بخرید؟ پولمون گوشواره لنگوشتر یه خوردش موندستیم دارم فقط گاز چشی خنیستیم از روی چپسولی شاد دوریم چپسول دستش گیریم چپسول که ناراش از همسایه کسی قرض کنم خیلی سرد شوید بالا خیلی سرده
و درشوری هم نورین خیلی هم آقا بابا اخشی میزام تمام ببینیم حالا چلیده رونتون نمیارم همین تیم بیره باشو بفرما آقا چلیده رونتون بذاری پیش دیگه با از ایده چران دوره بیا دستون در نکن لطام پیار شده دست هم میترم هیچ هم میترم زندگی مایز آرامش نه دوست دارم اینا به یه خاطری دوستم داره یعنی چیزی دوستم نداره نه با دوستش داره چند وقتی نبوش اینقدر حوصله‌مون زهرا خانم سر به چیه لیفا خانم میخواد رو بگم حوصله‌مون سر ناراحتش بیم اصلا حالا زهرا خانم به تبره میزم بیا هم نبود خب با اجازه بخش مزان توییم حالا این خانم اگه اومه دیگه بذار زندگی شکنه دیگه راش ندیم اینجا کارگر زیاده حتما لازم میتونه بیا کار کنه دو چپشی واسه کارگر خواستم خودش اومدم ورزه گفتم چیکار داری؟ گفت اومدم میدونم آوارن تو خیابونا یه سند به من جا بده تا یه جایی رو پیدا کنم کفشات پوشت باشه بیا علی ما هوای دکتر داشت که اذیتش نکنید که مادره چشم ما هواشو داریم بیا روشنش هم میبی که خواست با یه این سرماهر میره بیرون داره فرام میده نه دیگه فرار میکنه دیگه تصمیمش هم بازوی باشه خلاص آقا نه مثل دختر خودت بده یادوی کن بته بریم دست در نکن آقا خدا حافظ بته چپشی خداحافظ. ماسک تا بزن بیا پدرتون اینجا بور رنگ میده بور رنگ خدا یا سلام علی نیافتی دم پایینه؟ سلام نیافتی یواش بیا کمک کرد نیاز رو کار دیگه تاری نکنی به سری که خواه من کی آشو کمک کرد خب من هم کی دستمه من حوصله کارا ندارم بکنی من حوصله کارا ندارم بیا برو خیلی حوصله داریم نبریم نمه سازا بیا تو خیابون نرو چی حوصله داری با یه وقت خانوی کیف که برداشتی کولی کنی من یه حوصله فرزونم نارم میگی ساها نبینی یه حوصله داره با درشو بگیری پدرتون دکمه ایزا تو بوان سره نشه بیا بدا کمک چه بیارم نمیخواه تو چه برسی میخواه بیا بیا کمک بیارم شو نمیخواه تو چه درستی میخواه که چون دیگه برام Yavaş buraya çek çekeceksin. بیا پدرتون بیا بیا تا کمک باشو بالا خیلی باشو بالا الله ستای خانم بیا با نزد بیا میبور تو باش چطور داری بیا پدرتون برو بیا علی